خوابم نمیبره تا ندم آقا بهت سلام. روزام نمیگذره تا ندم آقا بهت سلام. روزام نمیگذره تا ندم آقا بهت سلام. سلام به تو دوای دردم، سلام بذار دورت بگردم، سلام که من هوا تو کردم. سلام به عطر سیب و یاسر، سلام میکنم التماست، سلام باشه به من حواست، باشه به من حواست.